سلام، امروز میخوام از آخرین ضربات دردناک و پی در پی ایران بر فرق این نظام جعلی کودک کش و غاصب و ستمگر واسه شما بگم. چه ضرباتی، چه ضربه ای! مطمئن باشید حفظ الاران تو اسفل و سافلین داره سکسکه های آتشزا بیرون میده و آریل شارون اون جنایتکار الان دارن با هم دعوا میکنن که میگه این چه نظامی بود که ما درست کردیم، این که پدرمون در آورد ایران که، و منتظر بیبی نتانیاهو و نفتالیه که بهشون ملحق بشه. دوستان عزیز، قضیه چیه؟ الان عرض میکنم خدمتشون. امروز ابتدا میخوام از صحبتهای سردار جعفری خطابش به شما بگم در مورد ضرباتی که ایران بر سر این رژیم جعلی زده. صحبتهای جالبی کرده. از عصای موسی هم خواهیم گفت که چه خواب آشفته‌ای واسه رژیم جعلی تدارک دیده، و از حمله سایبری گسترده ایران به یکی از مقامات امنیتی، او اگر یه اتفاق واسه ایران افتاده بود. ببین این رسانه های مزدور فارسی زبان چه علمشنگه ای، چه عروسی درست میکردن واسه ما. خب همه اینا رو میگیم، عجله نکنید دوستان عزیز. خب سردار جعفری در گفتگو با تسلیم، رژیم صهیونیستی و مسئولان آن میدانند تا کنون چه ضرباتی از جمهوری اسلامی خوردند و حتی بعضی از آنها هنوز استمرار داره. اتفاقا اینو کانال 12 اسرائیل هم مولی پرسید از کارشناس صهیونیست، گفت آیا هنوز هم حالات هست؟ گفت چرا که نه، قراره به زودی رژیم جعلی غرق در خاموشی بشه. این عصای موسی گفته. خب و در حال ضربه خوردن از این نایه هستن. اینها ضرباتی است که در منطقه و در کشورهای مختلف مقاومت اسلامی در منطقه و در کشورهای مختلف و حتی در داخل سرزمین‌های اشغالی با آنها وارد کرده است. ایران یک بلوک اقتدار داره. ایران بازوها منطقه‌ای قدرتمندی داره که هر کدوم از این بازوها کارهای خودشون رو انجام میدن. جمهوری اسلامی نمیتواند خیلی از این ضربایی که به این رژیم وارد میکند را بیان کند، چون بحث امنیتیه، ممکنه بعضی از افراد لو برن، بذار بمونن تو کفی، ولی میدون کار ماست. لذا در این اقدامات چرا خاموش بودن و محرمانه بودن آن را اکثرا حفظ میکند. البته جدیدن بخشی از اینو وارد فاز رسانه‌ای کرده و اینو در جنگ رسانه‌ای که رژیم جعلی شروع کرده پیش کشیده و بخشی از فعالیتایی که ایران داره رو علنی میکنه. ما و جبهه مقاومت، این بلوک مقاومت ضد لیبرالیستی، چندین برابری اقدامات را هم قبل از شهادت شهید صیاد خدایی به رژیم اشغالگر وارد کردیم و هم بعد از آن، اما نمیتوانیم جزئیات آن را بیان کنیم. دشمنان سعی میکنند دیگر حوادث کشور را هم از طریق عوامل روانی و رسانه‌ای به خود نسبت دهند. آره دیگه، این رسانه های فارسی زبان مزدور هم عمل اکره اونان. میخوان این رژیم جعلی رو از فلاکت که توش واسهش ایجاد کردیم نجات بدن، در حالی که خودشان بهتر از دیگران میدانند کار آنها نیست. کار دلاوران ما مشخصه. و اما دوستان عزیز، میخوام یه گزارش ناب دیگه بگم. وارد ایمیل آموس یادلین، مقام نظامی ارشد، هم نظامی هم دیپلماتیک، اومدن ایمیلش هک کردن. اینه کانال 12 رژیم جعلی گفته. بعد از طریق ایمیل آموس یادلین میان به مقاماتی دیگه، مقامات نظامی سیاسی ایمیل میزدن و ازشون گزارش میخوان، اون فلان گزارشو بفرست واسه ما، ما میخوندیم. در یکی از گزارش هایی که به این خانم سیتی لیبنی، این تیسی لیبنی قبلا تو موساد کار میکرد، مقام اطلاعاتیه، و تو دوره‌ای که آریل شارون نخست وزیر بود این دست راستش بود. بعد که شارون به اسفل و سافلین رفت، این وزیر خارجه دولت اهود اولمرت شد از حزب کدیما که از
رحم لیکود خارج شد و تشکیل یک حزبی دادن به اسم کدیما. به همین بیبی نتانیاهو به مشکل برخورده بودن، انشاب کردن. خب ایک با ایمیل آموس یادلین به تیسی لیبنی ایمیل میدن که فلان گزارش رو بفرست، ولی چون مقام امنیتی میفهمه بعد جالبه میگه این چند سال این کار میکرده. این یکی از ضربات ماست. خدا وکیلیت اگر واسه مقام سیاسی نظامی ما همچین اتفاقی میفتاد، این دوزاری های برانداز یا این رسانه های مزدور فارسی زبان چه کار میکردن؟ اما بریم سراغ عصای موسی، همون گروه سایبری که عورت این رژیم صهیونیستی رو بیرون کشیده، یعنی جیکوپوکش آورده بیرون، لختش کرده، اوریانش کرده. یه فیلمی از تأسیسات برق رژیم جعلی منتشر کرده و گفته این تازه شروع است، از این پس صدمات جبران ناپذیری به شما وارد می شود، ما شما را مجازات خواهیم کرد. هدف روشن، معین و دقیق است. این تنها بخش کوچکی از دسترسی ما به شبکه برق شماست. به زودی رژیم جعلی در خاموشی فرو خواهد رفت. این قدرت ایرانه دوستان عزیز، این بخشی از قدرت ایرانه. اصلاح میکنم که نظام رژیم جعلی با کمک آمریکا و ماهواره ها و یه زمانی میگفتن موساد قوی ترین سازمان جاسوسی جهانه. ببین ما تا کجا نفوذ کردیم و خود این کارشناس شبکه 12 میگه که میگه عالی ترین نوع از مهندسی اجتماعی، ما با عالی ترین نوع از مهندسی اجتماعی طرفیم. اصلا وقتی میگن هنر نزد ایرانیان است و بس فقط هنر تجسمی و این چیزا نیست دوستان عزیز، تو هر زمینه ای ایرانی ها توش بهترینن، تو آشپزی، نمیدونم توی نظامیگری مثل سردار دلها میشه، تو حوزه اطلاعاتی، تو حوزه سایبری، هر کاری هنر خودشو داره دیگه، ما توش بهتریمیم. اون هنره فقط نزد ماست. ببین چه کارشون کردیم. دیگه نمیخوام بگم از وزیر کابینه نتانیاهو، از آبدارچی بنی گانس، اونایی که قبلا مشخص شد و هنوز هم خیلی چیزا در جریانه که اینا نمیدونن. این قدرت ایرانه دوستان عزیز. اینا حریف ایران نمیشن، خودشون هم میدونن ایران بلوک اقتدار تشکیل داده. ایران آمریکایی که قدرت شماره یک جهان دیگه به عجز و ناتوانی رسیده، این رژیم جعلیه که طوله اون آمریکاست میتونه حریف ما بشه. در صورت خواستم اینو برجسته کنیم که گوره به قول معروف روح هرزل و شارن دارن تو اسفل و سافلین رقص آتیش میکنن تو آتیش و مرتب همدیگه رو توف و لعنت میکنن و بیبی نتانیاهو و نفتالی بنت رو فوش میدن که چرا همه دارن شکست میخورن در برابر ما و نظام ظالم و ستنگری که اونا بنیان گذاری کردن امروز به وضعیت زاری افتاده که نه ثبات سیاسی داره نه ثبات امنیتی. این وضعشه تو سرزمین های اشغالی هم که مرتب داره سیلی میخوره از حماس و فلسطینی های کرانه باختری و حتی فلسطینی های ساکن 1948. حزب الله نگم براتون دیگه. به پایان سلام کن قربونتون برم. یکی از این عواملی که ما رو به آینده ایران به قول معروف گارانتی میکنه آینده ایران، نابودی این رژیم جعلیه. یعنی علاقه من یکی واسه نابودی این رژیم جعلی از این زاویه است.
ایران عزیز ما به پیش میره به کوری چشم دشمنان و چش تنگ، به کوری چشم اونایی که نمیتونن ببینن، برن گمشن، دورشن، هلاکشن. ایران مثل بولدوزر موانع از سر را بر میداره. گوش به این پشایش صحنه هم ندید، اینا به جز ویز ویز کردن و اتمسفر رو یه مقداری شلوغ کاری، کاری ازشون بر نمیاد. سپاس از مهرتان، پیروز باشید.